خیلی ها از اسلام نمیدونم چه هراسی دارن، یا چطوری شده که مردم از اسلام هراس پیدا بکنن، چطوری شده که خداوند را یک هیولا و دایناسور تصور میکنن جوانای ما. نکنه تقصیر ملاهاست؟ شاید ملاها خدا را بد جلوه دادند، همیشه از شتر کور و مار و مور و عقرب و زبانه های آتش صحبت کردند. از رحمت خدا و زیبایی خلقت خدا و هنرهای زیبای خدا و رحمانیت خدا و رحیمیت خدا و تفکر پیشرفتی خداوند و علم مبارک خداوند و صفات کریمه و عظیمه خداوند برای اونها صحبت نکردند. بچه 1 ساله 2 ساله خواب نمیره، به بچهش بگه بخواب وگرنه سگ کورو میارن، بخواب وگرنه شتر هست، شتره نمیدونم فلان، گرگ، هیولا. زمان قدیم یه چیزی بود همطوری شایعه بود به اسم بیبری، میگفتن بچه ها رو میدزدن، قلاب میکنن، خون جگرشونو جمع آوری میکنن و میدن به همین بیبری. بچه ها را میترسوندن، ما بچه بودیم ما را میترسوندن، ساکت باش وگرنه بیبری میبردت. چرا نمیذاره جوانای ما با ربشون دوست باشن؟ اللهو ببوین از خلال نعمتهاش. گل خوشبو هم بویدنی است هم دیدنی است. یعنی الله سبحانه و تعالی به اندازه یک گل محمدی که پرپر میشه و مردم سر و کله‌شون رو میشکنن که این گل رو ببینن و ببوین، یعنی الله به اندازه یک گلی که پرپر میشه ارزش نداره که به بچه هامون معرفی بکنیم الله گله، گل خوشبو و خوشرنگه. چرا اینطوری بندگان خدا از خدا وحشت دارن، در صورتی که باید در آغوش خدا برن و دوست داشتنی هست و دوست بدارن؟ خدای ما خدای خوبی هاست، خدای عاطفه های زیباست، خدای زیبایی هاست.